عزیزای خدا یک حکایت دارن، جایی هست مثال بیارم. میگن شخصیت خواب رفت، در خوابش صحرای قیامت را خواب دید که در صحرای قیامت است و خداوند براش حکم کرد که این شخصیت گناهگار بی نماز دوزخ ببره. این شخصیت میگه اون ملائکه‌ای که وابسته به عذاب است، چقدر برنج و مشقت عذاب، یعنی عذاب داده شخصیت کشان به سوی دوزخ بردن. این شخصیت هرچند خود را خفا میکشید، اما از دست اونها نجات یافتن محال است، ناممکن است. این ملائکه بردن، میگه این شخصیت در دوزخ انداختن، یک مدت عذاب کردند، خیلی عذاب کشید. این شخص در خواب دیده ساده است. از بین چند وقت گذشت، میگه این شخصیت دید که یک شخصیت نورانی زیبا از بیرون دوزخ آمد، به سوش فریاد کرد و ای فلانی بیا دست ببردار که من تا من از این عذاب دوزخ تر خلاص کنم. میگه این شخصیتی که در عذاب مبتلا هست به او صحبت کرد، گو برای چی وقتی که خداوند من حکم کرد که دوزخ توش بره، اون لحظه حاضر نشدی من خلاص کنی؟ برای چی اون لحظه ای که ملائکه های عذاب من عذاب داده به سوی دوزخ می آوردن، اون لحظه حاضر نشدی من خلاص کنی؟ برای چی یک مدت من در دوزخ عذاب کشیدم، اون لحظه حاضر نشدی من عذاب خلاص کنی؟ میگه این شخصیت براش چی جواب گفت؟ براش گفت که ای بدبخت، ای ابله، اگر تو من در وقتش ادا میکردی، در وقتش میخواندی و قضا نمیکردی، اون لحظه ای که خداوند حکم کرد که دوزخ ببره، من اون لحظه حاضر میشدم، تو را شفاعت میکردم و خلاص میکردم. اما تو من در وقتش ادا نکردی، من قضا کردی و در وقتی پیرید فهمیدی که امروز یا فردا میمبری، در وقتی پیرید بعد از ترس مردن قضایی خواندی. اگر تو در وقتش من ادا میکردی، قضا نمیکردی، همون لحظه ای که خداوند حکم کرد برای دوزخ بردن، همون لحظه من حاضر میشدم، تو را خلاص میکردم. اما من در وقت ادا نکردی، قضا کردی. یعنی این نماز بود، اون نماز قضایی که بعد میخوانیش، اون قضایی بود که بعد از یک مدت عذاب دوزخ آمد این صاحب شه از عذاب خلاص گردانی. برادر بزرگوار، نماز انسان از عذاب دوزخ نجات میدهد، نماز انسان از عذاب قبر نجات میدهد.